سلام به شما عزیزای دل، شما مهربونه قلب مرمری که تا اینجا کنار من و مخملی بودین و حمایتمون کردین. امروز 17 مرداد 1403 گلپسر تاجی سری، واقعا تاجی سری مخمل. کانال مخملی 12000 تایی شده. ما خیلی خیلی خوشحالیم و از تک تک شما عزیزای دل ممنون و سپاسگزاریم. مرسی که مثل یه خانواده کنارمون بودین، حمایتمون میکنین و بهمون انرژی میدین. خیلی برامون ارزشمنده، واقعا از ته قلبم میگم دوستتون داریم و سعی میکنیم که بتونیم حتی شده برای لحظه ای هم حال دلتون رو خوب کنیم. امیدوارم که بتونیم و موفق بشیم. امروز میخوایم به سوالای شما که ازمون توی کامیونیتی پرسیده بودین جواب بدیم. اگه میخواین پاسخ سوالاتتون رو بگیرین حتما تو انتهای ویدیو همراهمون باشین. بریم. من تمام سوالای شما رو خوندم و به 4 دسته تقسیمش کردم. اولین دسته سوالایی که در مورد خودم پرسیدین که قشنگ همه رو جواب میدم. دسته بعدی سوالایی که در مورد مخمل خان پرسیدین. دسته بعدی در مورد آموزش هایی که لازم دارین، حالا در مورد مینا یا پرنده های دیگه سوال داشتین و به صورت آموزشی همش تو کانالمون هست و حالا اونا رو هم براتون توضیح میدم به صورت مختصر. دسته آخر هم سوال‌های متفرقه است که بهشون جواب دادیم و نظراتی که بهمون گفتین. یه چند تا از نظراتتون هم می‌خونیم و به این صورتی که بابای مخملی از پشت صحنه سوالا رو می‌خونه و ما جواب میدیم. شروع کنیم؟ بریم که جواب بدیم. بیوگرافی خودت. خب بیوگرافی خودم، من اسمم سانازه، متولد آبان 1371م و در حال حاضر من ماما هستم، کارشناس مامایی دارم و مشغول به کارم. دیگه متأهل یا مجرد؟ متأهلم. ساکن کدوم شهری؟ من اصالتاً خوزستانیم، خوزستان به دنیا اومدم. پدرم فرهنگی بود، به خاطر همین انتقالی گرفت رفتیم نیشابور. الان پدرم و مادرم ساکن نیشابورن. خودم عروس گنبدیا شدم و در حال حاضر توی گنبد کاووس استان گلستان ساکن هستیم. ترکمن هستی؟ نه من ترکمن نیستم، ولی توی خوزستان که هستیم، خوزستان طایفه های مختلف داره، لور، تور، عرب هم داره، ولی ما جز ترک های قشقایی هستیم. توی ساخت ویدیو خبر کجا رفتی؟ بیدیو چه افراد کمکت میکنن؟ توی ساخت ویدیو بابای مخملی، 0 تا 100 ساختشون بابای مخملیه. کلن با هم همکاری داریم، ولی خب تدوینش و درست کردن فیلم با بابای مخملی. باید سری مامون نیفتیم. حیوان مورد علاقت؟ حیوان مورد علاقه اولی این پسر خوشگل منه، مخملی نازمه. به غیر از مخمل اگه بخوام بگم سگ یا هاسکی. هاسکی رو خیلی دوست دارم، خیلی دوست دارم. مخمل چند سالشه؟ مخملی 5 سالشه، متولد خرداد 1399. اصلا چرا اسمشو مخمل گذاشتی؟ مخملی به خاطر اینکه جنس پرش مثل پارچه مخمله، خوشمون اومد گذاشتیم مخمل. بعد تازه گفتیم که یه اسمی هم هست که جنسیت نداره و خب حالا هرچی از اون در اومد دیگه زایی نیست. چقدر دفعه داشتیم که مخمل اینجوری حرف میزن؟ شما فکر کن از مخمل از 1 ماهگی شروع کردیم به تمرین تا الان، یعنی هر تایمی که شما فکر کنیم ما در حال آموزش مخمل هستیم. بوده مخمل جملات و کلمات دیگه ای هم بلد بوده، ولی خب چون خودمون یادمون رفته که باش تمرین کنیم، اونا رو هم یادش رفته. مثلا مخمل میگفت، من میگفتم مخمل چه نازه، مخمل میگفت نغمه و ساز مخمل، اینم بلد. تغذیه مخمل چیه؟ مخملی خودش غذای خارجی پادووان میگیرم بهش میدم به همراه یه سری سبزیجات و میوه های مجاز. دستشویی جای مشخصی دستشویی میکنی یا همین جای خونه رو؟ پسر من از اونجایی که سلطان خونه ما هستش، هر جایی که دلش بخواد میتونه باشه و کارش و کثیف کاریش هم داره، ولی اکثرا به خاطر این لونه‌ای که داره، یه لونه دم دستی هم هست اونجا هست داره، بیشتر اونجاها میشینه، همونجاها هم کثیف کاری داره. فکر کردی که مخمل بفروشی؟ مخمل بفروشم؟ نه مخمل جزی از وجود منه، ولی دو بار وسوسه شدم. یه بار وقتی که مخملی مریض شد اعصابم خورد بود، یعنی از شدت ناراحتی و فشاری که روم بود که خدای نکرده طوریش نشه، من دیگه تحمل از دست دادن مخملو ندارم، میگفتم که مثلا بدم به یه دست یکی دیگه که من دیگه ندارم چی شد چی نشد، که اونجا
میگم فقط فشار فکری بود که اینجوری فکر میکنم. یه بارم زمانی که مخملی یهو شروع کرد به حمله کردن تو صورتم، یعنی خیلی وحشتناک حمله میکرد، اصلا یعنی امنیت جانی من نداشتم اینجوری بگم، چشم و صورت من رو میخواست از کاسه در بیاره، به جهات مختلف هم حمله میکرد نه یه طرف. بعد من فکر کردم که دیگه این همیشه قرار همینجوری بمونه، ترسیده بودم و میگفتم که حالا شاید بخوام واگذارش کنم به کسی دیگه یا مثلا نمیدونستم چیکار کنم. الان اگه ببریش بیرون امکان داره فرار کنه؟ نیاکنین حتی مرغ مینایی که همیشه کنار شما آزاده تو طبیعت داره پرواز میکنه میره، ممکنه یه بار پر بزنه و برو نتونه برگرده. خب این هیچ وقت نمیشه 100% بگی که مینای من آره همیشه با من در حال پرواز میره میاد، هیچیش نمیشه. خیلی ها بودن تعریف کردن برامون، گفتم ما مینامون همیشه پا به پای من بالای سر من از با موتور میومده میرفته، ولی یک بار بوده که حالا یا مینا در اثر مثلا یه صدایی اومده ترسیده رفته، یا مثلا پی کنجکاوی رفته جایی و دیگه نتونسته راهو پیدا کنه و برگرده و دیگه از پیششون رفته. قضیه فرار کردن نیست، اون مینا صاحبشو دوست داره، به فرار نیست، به اینه که مثلا سر پی کنجکاوی یا حالا ترسی صدایی میپره و دیگه بلد نیست برگرده. چجوری اینقدر سریع یاد میگیره؟ از خودش هم بدون اینکه چیزی بهش بگی چیزی رو یاد گرفته؟ آره مثلا خمیازه بکش. صدای خنده هم که من نمیخواستم یادش بدم خودش یاد گرفته. مثلا جالبه برای خنده این خاطره رو دارم از این که من یه بار همسرم تو اتاق بود، من تو حال بودم، مخملی هم تو حال بود و مخمل داشت میخندید و محمد برگشت گفتش که ساناز به چی داری میخندی؟ و من گفتم من نمیخندم که. بعد نگاه کردید مخملی داره میخنده، بخند اینجوریه. چرا اینقدر سریع یاد میگیره؟ به خاطر این که بارها من توی ویدیوها هم توضیح دادم، چه مینا چه انسان هر چیزی، خب هر کسی که بخوای بهش آموزش یاد بدی، اگر با هیجان و انرژی باشه که اون هورمونای شادیشو بالا ببره، یادگیریش خیلی به اوج میرسه. یعنی یه چیزی رو به جای اینکه مثلا 400 بار بخوای تکرار کنی، تو با 20 بار تکرارم اون رو میتونی به یادگیری رو توش ایجاد کنی. خب مخمل نره یا ماده؟ راستیشو بگم ما خودمون فکر میکردیم که مخمل مثلا بابت حالا میگن سقف دهنش سیاه و اینا، با توجه به تجربه های پرنده فروش ها گفتیم آره مخمل پسر رو از اول پسرم کردیم، ولی اصلش اینه که تاجی سرم اجازه بده صحبت کنم. اصلش اینه که اینا همین که میگن سقف دهنش سیاهه و نمیدونم هیکلش پرتره و بیشتر میشینه یا کمتر میشینه، اینا هیچ کدوم ربطی نداره. فقط و فقط تنها چیزی که تعیین جنسیت میکنه برای مینا و دقیقه آزمایش ژنتیکیه و ما هنوز دلمون نیومده از مخملی آزمایش ژنتیکی بگیریم، ولی حالا شاید در آینده این کارو بکنیم. یا اینکه خودش تخم بذاره بفهمیم ماده است که تا 7 سالگی فرصت تخم گذاشتن داره. الان 5 سالشه، 2 سال دیگه مخمل تخم نذاری یا تخم نذاری مامانی، باشه باشه آفرین. میشه برای محافظت از مخمل نوکشو کند کنی یا یه محافظ داری روی نوکش؟ خب نوکش رو که ما همیشه خودمون هم گفتیم که نوک مینا رو اصلاح کنین، حالا چه برای اینکه به شما نوک میزنه چه برای خودش که دچار شکنندگی نشه. من همیشه نوک مخملی رو سوهان میکشم و ولی نمیتونم چیزی رو به مخمل وصل کنم چون اذیت میشه، برای همین محافظ رو صورت خودم میذارم. مخمل رو چند خرید؟ مخملی رو ما حدود 5 سال پیش کوچولو بود پر نداشت 150 تومن خریدیم. مخمل فوشم بلده؟ آره مخملی فوشم بلده. آره ولی تا حالا چون کامل یاد نگرفته، بچه‌م خیلی بچه با ادبیه مخمل، خب کامل یاد نگرفته. چند باری از فامیلامون اومدن تلاش کردن بهش فوش یاد بدن ولی پسر من یاد نگرفت. آره تایی فقط این دایوس هم وقتی که بهم حمله میکرد اون زمان شروع کردم گفتم دایوس، اینجوری که بهش گفتم یاد گرفت، گفتم دایوس بگو میگه دایو سهشو نمیگه. نگهداری مخمل سخته؟ برای منی که الان مخمل جزی از وجودم شده و دیدنش بهم انرژی میده، نگهداریش ازش لذت بخشه. ولی اوایلی که مخملی اومده بود پیشمون خیلی سخت بود چون کثیفکاری داشت، نمیدونستم چی کار کنم. تو قفس هم نمیشه مینا رو نگه داشت، مینا اصلا پرنده قفس نیست. خب برای همین کثیفکاریاش اذیت هم میکرد تا یه روتین دستم بیاد که کجا چجوری مثلا چه تایمی تمیز کنم که همه جای خونه کثیف نباشه. به مرور تا دستتون بیاد و روتین زندگیتون بشه یه مقدار سخته. چرا داد و بیداد میکنه؟
مخمل. چرا داده بیداد میکنه؟ چون مامانش یه آدم پر انرژیه که همیشه در حال بازی و جیغ و سرصدای باش. یه مثلا میگه مخملی از نیه مامانه محمد دودن چقدر؟ آها دودن مایه تومن. جفت داشته باشه ایراد داره؟ چرا برایش جفت نمیگیره؟ قضیه یه جفت گرفتن برای مخمل اینجوریه که یه مرغ مینا یا از اول باید با یه پرنده دیگه کنارش بزرگ بشه که نسبت به اون پرنده حالت دعوایی و تهاجمی نداشته باشه، چون گفتم مرغ مینا یه پرنده حسودیه که همه توجه شما رو برای خودش میخواد، و اگر یهو یه زمانی مثلا شما از اول دارید به میناتون محبت میکنین، توجه میکنین، یهو یه پرنده دیگه وارد بشه، حالا یه حیوان دیگه ای وارد بشه، خب مسلما مینا نسبت بهش گارد داره. ولی اگر از بچگی نه با یه پرنده دیگه بزرگ بشه، خب این راحت‌تر میتونه باهاش کنار بیاد و میزان وابستگیش به شما هم کمتر میشه. خب برای جفت داشتن برای مخمل من خیلی دوست داشتم که بچه تنها نباشه، گفتم شاید اذیت میشه فقط با من تنها باشه، برای همین دوست داشتم تحقیق کردم که ببینم چیکار میشه کرد براش جفت بگیریم. کسی که خودش از مینا بچه گرفته بود ازش پرسیدم، گفتش که باید برای اینکه بخوای مینات رو مخمل بیا اینجا پیش مامان، بیا من دارم صحبت میکنم، تو باید پیش من باشی، یا کجا میری؟ برای اینکه بخوای از مخمل بچه بگیری باید حدوداً یک ماه الی دو ماه مخمل کلن شب و روز توی قفس باشه که وابستگیش به ما کم بشه، به صاحبش کم بشه، بعد حالا دوباره یکی دو ماه یه پرنده دیگر رو به آرومی بهش نزدیک کنی، حالا جفتش رو که حالا شاید جفتگیری داشته باشه با اون. و من هر چی فکر کردم که من حتی دو ساعتم دلم نمیاد مخمل رو زیادی داخل قفس نگه داره، اصلا مخمل عصبی میشه، به پر پر میکنه توی قفس، نمیتونه زیاد بمونه، دلم نمیاد حالا تا ببینیم در آینده میتونم کاری بکنم یا نه. وقتی که استراحت میکنی مخمل سرصدا نداره؟ اینجوری. چرا؟ اگه بخوایم بگیم که وقتی که آزاده اومده وسایل رو اینور اونور انداخته، موهای منو کشیده، فیلمش هم گذاشتم که مثلا اذیت یه کوچولو مثلا بچه‌م حوصله‌اش سر میره دیگه، نمیذاره بخوابی. ولی اگه بذاریش داخل قفس و روشو یه پارچه بندازی که اونم بخوابه زمان خواب شما، آره هیچ سر صدایی نداره. مخمل بعضی وقتا یه کارایی میکنه که ما پرامون میریزه، یه حرفایی میزنه که میگم خدای مگه تو میفهمی ما داریم چی میگیم؟ یه جایی که مثلا سوال میپرسه محمد از من یا جوابش آره است یا نه، آره. خب متناسب با جایی هم که میخواد کلمه رو به کار میبره، بشین پسرم، هموم که میخواد میگه مامانی هموم. خب ولی خب بعضی وقتا میشه که همه یه چیزایی که یاد گرفته رو به قول سیستمش ویروسی میشه، همه رو تونتون پشت سر هم میده. مخملی کی حرف زده و اولین کلمش چی بوده؟ مخملی حدود 4-5 ماهگی فکر کنم اولین کلمش رو گفت. اولین کلمش هم فکر کنم به صورت خیلی ناواضح میگفت مخمل، اینجوری میگفت. و مینا، مینا این دوتا کلمه رو با هم شروع کرد. اول واضح حرف میزد؟ نه اصلا واضح صحبت نمیکرد، خیلی هم صداش نینیوار بود، هی بزرگتر که شد واضح تر صحبت کرد. چقدر طول کشید مخمل صحبت کنه؟ مخمل از همون یه ماهگی که باهاش تمرین کردیم دیگه 4-5 ماهگی شروع کرد به صحبت کردن دیگه. مهمونیت خونتون مخمل آزاده؟ بسته به مهمونمون داره، اگه مهمونمون ترسو باشه میذارمش توی قفس، یا اکثرا هم مهمونای ما شب میان که مخمل ما خوابوندیم شبا. خب دوستان بخش سوالاتون که مربوط به آموزش بود و حالا مثلا سوالی که در مورد مرغ مینا داشتین که همه اینا رو ما توی کانال گذاشتیم، مثل حالا چند تا نمونه از سوالاتون رو میخونم، مثل اینکه مرغ مینا بعد غذاست چی کار کنم، یا چه غذاهایی برای مینا خوبه، یا در مورد پرنده‌هایی که مقدار توضیح بدین، یا نکات نگهداری مرغ مینا که اصلا عنوان یکی از ویدئوهامونه، یا چقدر وقت لازمه که مینا بهمون علاقه‌مند بشه. خب این همون وابستگیه دیگه که شما باید باش تعامل داشته باشین، یا بایدها و نبایدهای غذای مرغ مینا، یا اینکه مرغ مینا بگیرم یا توتی، که اینو قشنگ فیلمشو گذاشتم که مقایسه مرغ مینا و توتی عروس و ایناست، یا مثل اینکه مینا کم حرف میزنه چی کار کنم الان کم حرف شده. حالا این همجا بهتون پاسخ میدم، میگم اینکه وقتی میناتون کم حرف میشه باید علتشو بررسی کنین، یا ازتون ناراحت شده یا قهر کرده یا مشکلی براش پیش اومده، یا نگاه کنین خدای نکرده دچار بیماری نشده باشه که مثلا باعث شده که کس کنه یه گوشه، کم فعالیت بشه، اینا همه رو باید بررسی کنین.
یا اینکه گفتین مثلا حموم مرغ مینا ایراد داره؟ نه، فیلم حموم مخملی رو براتون گذاشتم، گفتم هم که چه کارهایی برای حموم کردن انجام بدین. عمر مرغ مینا چقدره؟ که مرغ مینا گفتم اگه خوب رعایت کنین تمام نکات نگهداریش رو، غذای تغذیه خوبی براش داشته باشین، مینا حدود 20 الی 25 سال عمر میکنه. آره. بعد وابستگی مرغ مینا چقدره؟ من همین رو براتون بگم که ما سرویس بهداشتیمون تو حیاته، همین که تو سرویس میرم میام انقدر جیغ میزنه میاد جلو در وای میسته تا من برگردم، دیگه خودتون بدونید وابستگیش چقدره. بعد چیکار کنم مرغ مینام حرف بزنه؟ آموزش سخنگویی کردن مرغ مینا رو گذاشتم براتون، تشخیص نر و ماده بودنش رو هم گفتم. بعد اینکه چکاب پرنده ها لازمه پرسیدین، قطعا لازمه. شما بچه هم که داشته باشین، بچه تون رو همیشه برای اینکه اطمینان پیدا کنین از سلامتیش یه چکاب میبرین. مرغ مینا وقتی اینکه میاد وارد خونه شما میشه جزی از خانوادتونه، باید برای سلامتیش حتما حتما چکاب دوره‌ای برین، چون که مخصوصا چون مرغ مینا اگر دچار مشکل بشه بدنش نشون نمیده تا زمانی که دیگه کاری از دستتون بر نیاد، یهو میفته و دیگه هیچ کاری نمیتونین بکنین. پس چکاب حتما ببرین. پرسیدین که مینا از چند ماهگی حرف میزنه؟ اینا همه رو توضیح دادم، ولی حدودا از 6 ماهگی شروع میکنه به صحبت کردن. کثیف‌کاری مرغ مینا بیشتره یا عروس؟ اینا جفتشون پرنده‌ای هستن که حالا سخت آموزش دادن بهشون که جای خاصی بخوان دستشویی کنن، و خب کثیف‌کاریشون دوتاشون توی حده. گفتین چرا مینا وحشیه؟ چون مینا اصلا پرنده خونه نیست، پرنده حیات وحشه، یک پرنده ایه که برای زنده موندن جنگیده، تلاش کرده. این با پرنده های دیگه جانی مامان کلن تهاجمیه این بچه، تو حیات وحش بزرگ شده دیگه. بعد گفت یه نفر پرسیده که مینام توی گفته مخاطه توی بینی مینا رو تمیز کنم یا خودش درست میشه؟ والا من تو حالا همچین موردی برام پیش نیومده که بخوام مثلا بینی مخملی مخاط داشته باشه، ولی اگه همچین چیزی داره توصیه میکنم که حتما پیش یک متخصص ببریم که بررسیش کنه، هم حالا چکاپ میکنه پرندتون رو، هم اگه مشکلی باشه برطرفش میکنه. خودتون کاری نکنید. گفتین مینام خیلی غذا میخوره، طبیعیه. خب بستگی داره دیگه، اگر غذای بدی باشه، از این غذاهای ایرانی بی کیفیت باشه، اونا هم چاق میکنه هم اشتهای پرنده رو هی بیشتر میکنه، ولی اگه غذای خارجی خوب براش بگیرین، بستگی هم داره البته معیار شما از زیاد غذا خوردن چی باشه. آها، پرسیدین مینا ناشنوا میشه؟ اصلا مینای ناشنوا داریم؟ بله، این یک اختلال ژنتیکیه که توی هر موجودی میتونه رخ بده، اتفاقا مینای کرم داریم. بعد گفتین چرا حمله میکنه به چشم؟ فیلمشو گذاشتم که اصلا چرا حمله میکنه، چیکار کنیم حملش کم بشه. همه این فیلم ها هست. خب سوال آخرم بگم که گفتین مرغ مینام به مادرم وابسته است، اگه نباشه جیغ میزنه، چیکار کنم؟ ببینید دوستان، مخملی هم به من خیلی وابسته است و وقتی نیستم جیغ میزنه، ولی وقتی که تایم طولانی قراره برم، خب حالا همسرم که تو خونه هست میاد با مخملی مقدار بازی میکنه، سرشو گرم میکنه که از یادش بره تا زمانی که حالا دوباره من برگردم. شما میتونید همین کارو کنین، وقتی که مادرتون نیست و جیغ میزنه، خب یه مقدار شما براش وقت بذارید، باهاش بازی کنین، توجه نشون بدین تا مینا یه مقدار حواسش پرت بشه، مثل یه بچه 2 سال است. بیچاره. حالا چجوری به فیلمای آموزشیمون دسترسی داشته باشین؟ نگاه کنین دوستان، نمیدونم الان اینجا قشنگ دیده میشه یا نه. بیام جلو. این پیج مخملی توی یوتیوبه که با موبایلم آوردم. وقتی که اینجا رو نگاه میکنین، اینجا یه نواریه. این نوار شامل ویدیوها، شورتس، لایو، پلیلیست. این قسمت پلیلیست رو که بزنین وارد فیلمامون میشین، که اینجا در مورد آموزش تغذیه مرغ مینا گذاشتم، پایین تر در مورد بیماری های مرغ مینا گذاشتم، آموزش و تمرین سخنگوی کردن مرغ مینا، که روی هر کدوم از این پلیلیست ها که بزنین، فیلمایی که مربوط به اون هست رو قشنگ به ترتیب براتون میذاره. یه دونم بک بزنین دوباره برمیگردین جای اول، و همه یه فیلمای آموزشی و نکات و چیزایی که حتی ولاگایی که میذاریم همه توی این قسمت ویدیوهای بلند. خب سوالای متفرقه. آیا همه مینه ها به صورت و چشم حمله میکنن؟ نه، امکانش هستش که مینه‌هایی باشن اصلا حمله نکنن، ولی خب این یه احتمالیه که برای همه مینه‌ها وجود داره، ولی نمیشه بگیم که همه‌شون همین کار میکنن. یه جز مینا و توتی
چه پرنده دیگه میتونه حرف بزنه؟ خب به جز مینا و توتی که حالا کاسکو و اینا همه جز توتی سانان هستن دیگه، کلاغ میتونه صحبت کنه، اتفاقا خیلی واضح هم صحبت میکنه. چیز هم میتونه، غراب یه دسته ای از کلاغ هاست، سارها هم میتونن. البته اگه به حرف زدن باشه بستگی به آموزش صاحبش هم داره. نمیدونم این فیلم رو دیده بودین، یه سگه میگفت I love you. خب یعنی سگ هم میتونه صحبت کنه. چی گریتو بخوریم با مامان؟ غذای مرغش و تنور غذاییش. خب ببینید، من بابت تحقیقاتی که خودم در حوزه مینا داشتم بیشتر تو این زمینه میدونم، اطلاعات دارم. در مورد مرغ عشق و اینا شما میتونین از حالا پیج ها و کانال هایی که در این مورد میذاره تحقیق کنین، و اگرم خب شرایط بود و تونستم در این مورد یه ویدیو میسازم. اگه مینا نبود چه پرنده میگرفتیم؟ قطعا کاسکو. کاسکو دوم قرمز. مخمل با بزار میکنی یه چی دیگه بگیری؟ نه، فقط مخمل. بخوای نخوای فقط تو، بیای نیای فقط تو. استقلال یا پرسپولیس؟ استقلال پرسپولیس. من اصلا فوتبال نگاه نمی‌کنم که بخوام استقلالی باشم یا پرسپولیس. فکر کنم پرسپولیسی باشم. شوهرم پرسپولیسیه، میخواد که من پرسپولیسی باشم. آقا مصطفی گفته که سوال نداره ولی کامنت منو لطفاً بخونید. مرسی آقا مصطفی، کامنتتون رو خوندیم. مرسی که وقت گذاشتین و برامون کامنت گذاشتین. مخملو با 100 میلیون دلار عوض می‌کنین؟ اون دوست عزیزی که گفتی 100 میلیون دلار، ببین 1 میلیون دلار کل زندگی ما رو تغییر میده. میدونی 100 میلیون دلار چقدر پول زیادیه؟ من شوهرم هم با 100 میلیون دلار میفروشم. شوخی کردم، نه من دلم نمیاد، این مخملی نفس منه. ولی اون کسی که برای مخمل 100 میلیون دلار بده قطعا زندگی بهتری از من براش درست میکنه، ولی وابستگیش به من باز یه سوال بدی. خدا ازت نگذره. این چه سوالی بود کردی؟ پرنده مناسب آپارتمان. پرنده ها اکثرا همشون برای آپارتمان خوبن. مثلا یه سری حیوان ها سخت نگهداریشون تو آپارتمان، وگرنه پرنده ها تو آپارتمان میشه کنار میان. مینا برای بچه خطرناکه؟ صد البته. مینا برای آدم بزرگ هم خطرناکه، چه برسه بچه. ولی متاسفانه خیلی از خانواده ها برای بچهشون میرن مینا میخنن. خواهش میکنم اطلاع رسانی کنین این کارو نکنن. مخمل میگن تو جواب سوالا رو بدی. باشه؟ جواب میدی؟ در انتها دو تا نظر از دوستانم بگم. یکی این که نظر مثبت بگم و نظر منفی. اول مثبت رو بگو. نظر انرژی بگیریم داشتند و نظر مثبتشون این بود که خیلی خوب و مهربونی باهات روی میگیرن. مرسی، ممنونم. شما خودتون مهربونین که منو اینجوری میبینین و واقعا خیلی خوشحال میشم اگر بتونم لحظه ای دلتون رو شاد کنیم با مخملی. من همیشه کامنتاتون رو میخونم و اونایی که اینجوری محبت داشتن به ما و این کامنت ها رو گذاشتن واقعا به همون انرژی میدین با این کار. ممنونم ازتون که اینقدر انسان بزرگوار و مهربونی هستین که وقت میذارین و به همون با کامنت های محبت آمیزتون انرژی میدین. انتقاد که نمیشه گفت، بیشتر یک نظر شخصی هست. چی جوزی بیده مامان؟ بسی بینیم چی گفتن؟ میمون هرچی زشتر، عداش بیشتر، دقیقا مثل تو با اون قیافه زایده. ای خدا. اتفاقا من دیشب داشتم یه پیامی رو میخوندم، میگفت از وقتی که فهمیدم رفتار آدم ها باستابی از مشکلات، کمبودها و ترومهاشونه، دیگه چیزی رو شخصیش نمی کنم، فقط عبور میکنم. قیافه من هم چیزی نیست که دست خودم باشه، چیکار کنم؟ یه نکته ای هم میخواستم بگم که ما از اینکه شما برای ما انتقاد بذارین و اگر مشکلی کمبودی چیزی هست به همون گوش زد کنین اتفاقا خوشحال میشیم و به جون و دل پذیراییم، چون که انتقاد باعث رشد ما میشه. ولی بعضی وقتا انتقاد نیست، یه سری افراد انگار اون کمبودها و مشکلاتشون یا حالا عصبانیت از هر جایی که دارن رو میخوان با فوش دادن و رفت و صحبت‌های زشت اینجا خالی کنن. حالا که اون دیگه به شخصیت خودشون برمیگرده و ما نمیتونیم کاری براش بکنیم. امیدوارم که خدا به دلشون، به زندگیشون انقدر خوبی و خوشی عطا کنه که دیگه برای دیگران چیز بدی نخوان و همیشه برای دیگران طلب خیر و خوشحالی داشته باشن. خب دوستان، امیدوارم که جواب سوالاتتون رو گرفته باشین و اگر سوالی رو ندیدم که جواب بدم عذرخواهی میکنم و حتما اینجا ازمون بپرسین تو کامنت ها، تلاش میکنم که همه رو بخونم و جواب بدم.
ممنون که کنارمون هستین، واقعا برامون خیلی ارزشمنده. لطفا با لایکتون به ما انرژی بدین و در نهایت مثل همیشه بای بای پسرم. نخوان نمیخواد بره، میگه بیا نونسیو تو قلبون، چیکر تو قلبون، چیکر تو قلبون، خدا نگهدار، بای بای پسرم، بای بای. گفت نازا ادا، گفت نازا ادا تو قلبون. چی رو من حرف زدم؟ چی رو چی رو؟ ببخشید من بعضی وقتا یهو جواب میگیردم، خودم بیشتر صحبت میکنم. خدا نگهدار.